بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستا، ما در برنامه های گذشته یک موضوع بسیار مهمی را آغاز کرده بودیم که در رابطه به معجزات پیامبران بود، خصوصا پیامبر علیه السلام که خاتم الانبیاء و المرسلین بود و هست و خداوند برایش بعضی معجزه های داده بود که میخواستیم اون معجزه ها را از دیدگاه عقل و منطق به اثبات برسانیم که آیا معجزه‌ای که از پیامبر صادر می شود این معجزه عقل انسان میپذیرد یا خیر. این مسائل آغاز کرده بودیم. امروز به تعقیب همین موضوع که ربط میگیرد به یکی از مهمترین معجزات پیامبر علیه السلام که او معجزه اسراء و معراج بود، یعنی آن معجزه که در وقت شب صورت گرفت و پیامبر علیه السلام از مکه به شام رفت، به بیت المقدس رفت و از اونجا به آسمان ها عروج کرد و دوباره پس آمد و به مکه رسید و در اونجا اهل مکه را آگاه ساخت از چی؟ از همین سفرش که من امشب از مکه به بیت المقدس رفتم و از اونجا به آسمان ها رفتم و دوباره برگشتم. این معجزه بود، یعنی این کار هر کس کرده نمیتواند. حتی امروزی که ما در اوج تکنولوژی و پیشرفت قرار داریم که تمام وسایل هست، ناممکن هست که یک انسان با این نوع حادثه بزرگ روبرو شود او هم در یک بخش از شب، یعنی در چند ساعتی از شب که از مکه به بیت المقدس برود. شاید آسان باشد توسط هواپیما یا دیگر وسایل، اما از زمین به آسمان عروج نمودن این کار است دشوار، یعنی از انسان‌های عادی این کار صورت نمیگیرد. پس پیغمبر خدا بود صلی الله علیه وسلم که این کار از او صورت گرفت و این معجزه بزرگ از این پیغمبر بزرگوار صادر شد و صورت گرفت. این معجزه بود. حالا ما وقتی که میخوایم بعضی مسائل از دیدگاه عقل و منطق دو رابطه بحث بکنیم، این موضوع ما هست که آیا عقل انسان این را میپذیرد یا خیر. میشه که این موضوع را تحت عنوان ای که قوانین مکان و زمان خالقش خداوند متعال هست، زیر همین عنوان این موضوع را بحث بکنیم که قوانین زمانی و مکانی خالقش خداوند هست. مثلا شما میبینید که خداوند متعال در این جهان خیلی چیزها را آفریده هست، خیلی چیزها هست، چیزهای محسوس هست، چیزهایی است که میبینیم، چیزهایی است که میشنویم، چیزهایی است که لمس میکنیم، چیزهایی است که بو میکنیم. این همون کائنات الهی است که در این جهان وجود دارد، در این جهان وجود دارد و خداوند متعال برای پیشرفت حرکت جهان قوانین را وضع کرده است که باید تمام این مخلوقات خداوندی در یک قانون خاص چه بکند؟ باید حرکت بکند و از قانون الهی اونها باید خارج نشوند. مثلا ما حتی در دنیا هم داریم بعضی قوانین که باید هر انسان در زیر از ما قوانین حرکت بکند و هدف از این قوانینی که بشر وضع کرده است مصلحت و منفعت بشر هست. وقتی که انسان ها یا یک کشور یا یک نظام یک قانون را وضع می کند بدون شک و به خاطر مصلحت همون باشندگان هست، همون مردم هست. پس خداوند که خالق است بدون شک قوانین را وضع کرده است به خاطر مخلوقش که این قوانین باید عملی شود. مثلا شما ببینید وقتی که ما
یک موضوع رو بحث میکنیم یا میشنویم که پرنده چیست؟ قانون خداوند در رابطه با پرنده هایی است که او همون زنده جانی هست که میپرد توسط دو بال. پرنده میپرد توسط بال های خود. اگر او مثلا گنجشک باشد یا او مثلا کبوتر باشد یا مثلا دیگر پرنده ها باشد، پرنده های خرد و بزرگ میپرند در هوا. مثلا در سوره ملک خداوند متعال فرموده است که صافات و یقبضن ما یمسکهن الا الرحمن. یعنی صافات یعنی پرنده هایی که در هوا پر میزنن و بالهای خود باز میکنن، میپرن از یک جای به جای دیگر، بالا میره پایین میره و بعضی اوقات بالهای خود بسته میکند تا به سرعت طرف زمین پایین بیاید. این پرنده است. یعنی قانون الهی در پرنده هایی است که اونها میپرند در هوا از یک جای به جای دیگر، ولی این کار دیگر چیزا انجام داده نمیتواند. مثلا انسان پریده نمیتواند. قانون خداوندی است که انسان توان یعنی پریدن ندارد، یا انسان یا حیوانات یا دیگر چیزها. یعنی خداوند برای هر چیز قوانین وضع کرده است. مثلا یک مثال دیگه شو بگوییم که ببینین ما در کره زمین زندگی میکنیم، در این کره خاکی زندگی میکنیم که خداوند قانونش در این کره زمین است که 3 حصه آن آب هست و 1 حصه آن خشکه هست. قانون خداوند چیست؟ است که برای خشکه یک نوع مخلوقات آفریده است، زنده جان ها را، و برای آب دریا دیگر مخلوقات را آفریده است. مخلوقاتی که در آب است یا در دریا هست، او مخلوقات است که قانون خداوند است که اونها میتوانند به بسیار راحتی در داخل آب زندگی بکنند. مثل ماهی های خرد و بزرگ. این ماهی قانون خداوند است که باید در داخل آب باشد. اگر این ماهی را از آب بیرون کردین و چند دقیقه یا ساعت بالایش سپری شد، او خود به خود میمیرد. خداوند در وجودش نظامی را آفریده است که با آب سازش داشته باشد، در آب زندگی بکند. بالعکس زنده جان هایی که در خشکه هست، اونها به راحتی زندگی میکنن، اکسیژن تنفس میکنن، از یک جای به جای دیگر میروند، در زمین زندگی میکنن، خواب میکنن، حرکت میکنن، تجارت میکنن، کار میکنن انسان ها. ولی اگر همین انسان اگه مثال چه بگویم در داخل دریا پرتاب بکنین، ولو که شنا هم یاد داشته باشد، شاید نیم ساعت 1 ساعت شنا بزنه، بعد از اون دیگر انرژیش تمام می شود و در اونجا غرق می شود، در آب غرق می شود. وقتی که این زنده جان بری یا خشکه در آب پرتاب شد، در اونجا داخل آب گردید، در اونجاست که اکسیژن بالایش بسته می شود و دیگر تنفس کرده نمی تواند. یعنی سیستم تنفسی از اون متوقف می شود. وقتی که متوقف شد دیگر انسان می میرد. پس ببینید قانون خداوند در رابطه با 2 مخلوق، هر دوش زنده جان است. یکیش حیوان یا زنده جان خشکه هست که خداوند سیستم بدنیش به شکلی آفریده است که باید در خشکه زندگی بکنه به بسیار راحتی. دیگر مخلوق یا زنده جان است که باید در دریا و در آب زندگی بکند. اگر از آب بیرون شد او میمیرد. این قانون خداوند است. این قانون خداوند است که در این جهان آفریده است. ما بسیار دور نمیریم. پس عنوان ما است که قانون زمانی و مکانی خالقش خداوند متعال است. وقتی که خداوند این قوانین در مخلوقش آفریده هست، خداوند می تواند که همین قوانین در بعض موارد لغو بکند. بحث ما در رابطه مثلا یک نوع مثال مکانیش بود، مثلا مکانی که خدمت شما عرض کردم در رابطه با زمین و مخلوقات خشکه و مخلوقات دریایی. همچنان خداوند در رابطه با زمان یا وقت هم قوانین را وضع کرده است.
ببینین قوانین زمانی که در این جهان وجود دارد و ما انسان ها با او تعامل داریم. یک شبانه روز 24 ساعت هست. یک شبانه روز 24 ساعت هست و یک ماه 30 روز هست و یک سال 12 ماه هست. این قوانین چیست؟ قوانین زمانی هست که وقتی ما شب روز میگیم به این معنی است که 24 ساعت. ناممکن است که شب روز 25 ساعت شود یا 23 ساعت شود یا مثلا یعنی همین 24 ساعت تقسیم است بین شب و روز با تفاوت‌های زمانی که در رابطه به شب یا روز می باشد. مثلا در زمستان شبها طولانی هست، در زمستان شبها طولانی است ولی در تابستان روزها طولانی هست، ولی هر دوش که جمع شود از 24 ساعت بیشتر نمی شود. از 24 ساعت بیشتر نمی شود و یک ساعت مثلا 60 دقیقه است و یک دقیقه 60 ثانیه هست. این زمان هست. این زمان هرگز تغییر نمی خورد. مثلا اگر کسی بگوید که یک دقیقه 65 ثانیه است، این غلط است. یک ساعت 65 دقیقه است، این غلط است. یک شبانه روز 25 ساعت است، این غلط است. نه خیر. خداوند امی قوانین در جهان به می شکل آفریده است. اگر ما در قرآن کریم فکر بکنیم دوستا، قرآن کریم در رابطه به مسائل زمانی خیلی آیت‌های زیاد را خداوند برای ما بیان نموده است. خصوصا در جزء اخیر قرآن کریم شما می‌بینید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم در جزء اخیر قرآن کریم که او سوره جزء اخیر که آغاز است به سوره نبأ شده است. خداوند متعال چی می‌فرماید؟ الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. لیل نهار، لیل و نهار به معنای این زمان هست. خداوند متعال میگوید که ما روز به خاطر معیشت شما آفریدیم که شما در اونجا کار کنین و شب را به خاطر آرامی شما آفریدیم که شما در شب استراحت بکنین. پس این قانون خدا شد که در روز انسان ها از خانه ها بیرون می شوند، نه تنها انسان ها، تمام زنده جان ها، و در شب تمام زنده جان ها، اگر انسان است، اگر حیوان است، اگر پرنده است، اگر حشرات است، همه به خانه های خود می روند و در اونجا استراحت می کنند و راحتی می گیرند به خاطر اینکه برای کار فردا آماده باشند. پس قانون خداوند در جهان امی است که خداوند برای ما زمانهای را آفریده است، این نموده است به خاطر اعمال خاص. مثلا یکی از این ویژگی های شب و روز چیست؟ ایست که شب به خاطر خواب است. حتی علما امروز کشف نمودند که خداوند در وجود ما یک غده را آفریده است که این غده وظیفه‌اش است که بدن انسان را چارج می کند و این غده در روشنی و در روز خواب می باشد در بدن ما. وقتی که تاریکی شد و روشنی دیگه به پایان رسید، این غده بیدار می شود. وقتی که بیدار شد، تو خواب است، چشمایت بسته است، این غده به کار خود آغاز می کند. وظیفه این غده چیست؟ ایست که بدن ما را چارج می کند. مثلا در روز شما خیلی کار کردین، یک کس از کشاورز از دهقان است، یک کس از کارگر است، یک کس از در یک دفتر کار میکنه کارمند است، یک کس از پیلوت است، یک کس از دریور هست، کارهای مختلف، یک کس از تاجر و یا بازرگان هست. هر کس یک کار خاصی دارد، ولی در طول روز تمام همین افراد خسته میشوند. کار معینی که دارد او خسته میشوند. وقتی که خسته شد، این جسم انسان به راحتی نیاز دارد، چرا که زندگی است. امروز این کار تمام شد، فردا کار دیگری است، پس فردا کار دیگری است. پس به خاطر انجام کار جدید به انرژی جدید نیاز هست. پس خداوند متعال امین غده را در وجود ما آفریده است که به خاطر کار فردا جسم ما را چارج بکند تا کار بهتر فردا انجام بدیم. لذا اونهایی که شب خیزی میکنن، یعنی
در شب بیدار می باشند، شما می بینید که برای فردای آن روز خیلی کسل و تنبل می باشند. یعنی خسته و مانده نمیتونه که کار درست انجام بده. ولی اونهایی که در وقت شب خواب نمودن، جسمشان آماده است به خاطر انجام کار جدید در روز جدید. فردا روز جدید هست، به کارهای جدید نیاز هست و نیاز کارهای جدید به یک انرژی جدید چی است؟ ضرورت داره. پس خداوند متعال است که برای ما در 24 ساعت یک بخش روز قرار داده که به خاطر انجام کار هست و بخش دیگرش شب قرار داده است که به خاطر آرامش و استراحت و یا خواب هست. این سنت الهی است در رابطه به چی؟ در رابطه به زمان و مکان که خداوند قوانین را وضع کرده است. به خاطر چی؟ به خاطر قوانین او را قوانین زمانی و مکانی میگوید. این قوانین خداوند متعال آفریده است. خالق قوانین زمانی و مکانی خداوند هست. پس وقتی که خداوند این قوانین آفرید، خداوند میتواند که این قوانین لغو بکند. یک کسی که یک چیز میسازد و میتواند که او را دوباره یعنی تفکیک کند یا او را از بین برد یا دو تغییر و تبدیل ایجاد بکند. یک کسی مثلا ماشین یا موتر ساخته است، یک کسی طیاره هواپیما ساخته است، میتواند دو تغییر و تبدیل ایجاد بکند، چرا که همین شخص او را ساخته است. او میتواند که ما دی چه نوع پرزجات استعمال کردیم، او پرزجات ما تغییر میتیم، چیزهای جدید را در او اضافه میکنیم، چیزهای جدید در او چی میکنیم؟ اضافه میکنیم. پس خداوند هست که خالق چیز؟ خالق زمان و مکان و خالق قوانین زمانی و مکانی هست. این قوانین خداوند وضع کرده است و این قوانین خداوند متعال میتواند لغو بکند. لذا این موضوع به معجزات پیامبران مستقیما ربط دارد. آن قوانینی که برای عموم بشر هست، در رابطه به جهان هست، در حالت طبیعی خداوند متعال میتواند که امون قوانین بعض اوقات لغو کند برای بنده های خاصش که او پیغمبرا هست و نام این تغییر و تبدیل به نام معجزات یاد میشد، معجزات پیغمبرا. انشاءالله این موضوع را ما در برنامه آینده تعقیب میکنیم. خداوند متعال برای ما شما ایمان درست و عقیده راسخ نصیب بکند و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.